سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. به قسمت سوم از سری ویدیوهای آموزشی ساخت قالب گچی گوری خوش اومدید. اگر قسمت قبلی رو نگاه نکردید، من لینکش رو این بالا براتون میذارم. حتما نگاه کنید چون قسمت قبلی پیش نیاز این قسمته و لازمه که حتما اون رو تماشا کنید. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. حالا چارچوب‌های بلندترمون رو میذاریم دور تا دور کارمون. بعد با استفاده از گل میام این درزاشو که از این بغل میبینید، این درزا رو، این قسمت رو با جاهایی که درز هست و یه کوچولو لاش گل میذارم. بعد اینکه گل گذاری تموم شد، شروع کنیم دوباره با ابر و آب تمیزش کردن. مواظب باشید ناخونتون روی کار نره چون رد میندازن. بهش روغن جدا کننده رو میزنم. به همه قسمتاش سعی کنید بزنید، مخصوصا مابین دستش. خب بعد اینکه سطحش رو روغن زدیم، ملات گچیمون رو آماده میکنیم و از یه طرف روش میریزیم. از برجسته ترین قسمت گوریمون 3 سانتی متر باید بالاترش گچ بریزیم. کارمون رو تکون میدیم تا حبابش بیان بالا و بترکن. خب حالا بهش زمان میدیم تا کاملا گچ خودشو بگیره و بعد اینکه گچ کاملا سرد شد میام پیشتون. گچمون سرد شده، حالا شروع کنیم به باز کردن چارچوبامون. با کاردک تیزیاشو میگیریم. به آرومی کارمون رو در میاریم. ببین چه کار تمیزی در اومد. این پس قالبمون رو دیگه باش کاری نداریم، میندازیمش دور. فقط یک مقدار این بغله رو صاف میکنیم با سنباده، خیلی کم، در حدی که تیزی کار رو بگیریم و یه سطح صاف داشته باشیم. این قسمت کار یکم خوردگی داره، برای اون قسمت ابزارمون رو خیس میکنیم، به پودر گچمون میزنیم و روی کار میذاریم و صافش میکنیم. این قسمتش هم که ضربه دیده بود ترمیم شد. حالا با ابر و آب کاملا قالبمون رو تمیز میکنیم. گوریمون رو هم کاملا تمیز میکنیم. خب حالا که گوریمون رو هم تمیز کردیم میذاریم سر جاش. نگاه میکنیم کامل چفت شده باشه. کم فشار میدیم که جا بیفته قشنگ. اگه هنوز عضو کانالمون نشدید، حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا از آموزش‌های دیگه‌مون جا نمونید و همچنین این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. حالا چارچوب‌ها رو دوباره دورش میبندیم. حالا شروع میکنیم این درزهای کنار قالب که به پایه میخوره و به این بالا همه رو با گل میگیریم. حالا که همه درزاشو گرفتیم با ابر و آب شروع میکنیم به تمیز کردنش. حالا که خوب تمیزش کردیم شروع کنیم با کمک قلم و بهش روغن جدا کننده رو میزنیم.
من یکم صبر میکنم که این خودش رو روغن یکم بگیره، بعد دوباره یکی دو دسته دیگه میزنم و بعد روغنای اضافی رو با دستمال جذبش میکنم، میام سراغ ادامه کار. حالا دوغاب گچیمون رو درست میکنم، از یه گوشه شروع میکنم به ریختنش، بعد میز رو تکون میدم که حباباش بیاد بالا. خب حالا دوباره به کارمون استراحت میدیم تا گچ کاملا خودش رو بگیره. گچمون سرد شده، شروع میکنیم به باز کردن گیره هامون. با کاردک تیزی های کار رو میگیریم. حالا یه سنباده خیلی نرم داریم، فقط خیلی کم. ببینید خیلی آهسته دارم میزنم، چون اون موقع خط ما بین دوتا قالب از هم خیلی باز میشه. در حد خیلی ملو، این مابین رو در حد ملو میزنیم. این پایینو چون فعلا واسه رینگش قالبش مونده، قشنگ صاف میکنیم که رینگمون صاف در بیاد. حواستون باشه که خیلی سنباده رو من کم زدم. همینطور که میبینید قالبامو خیلی تمیز در اومد. اگر موقع انجام این آموزش به مشکل برخوردید اصلا نگران نباشید و سوالتون رو توی کامنت ها با ما در میون بذارید. مطمئن باشید که بهشون جواب میدم. راستی لایک ویدیو فراموش نشه. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.